خیلی مراقب باشید، بعضی اوقات مدار لحظه‌ای دائم دچار خطا میشه و بر اثر اون خطا ممکنه که جون اپراتور یا امنیت دستگاهتون به خطر بیفته. من این خطا رو روی شبیه ساز مدارات برق صنعتی سیمورلی به شما نشون میدم و یک مدار که ابتکار طراحیش از خودم هست و به شما ارائه میدم تا جایگزین این مدار کلاسیک کنید. دوستان، مدار لحظه‌ای دائم یک مدار ساده است، فقط اینکه دو تا شاسی استارت داره. یک شاسی استارت برای اینه که مدارمون به حالت دائم در بیاد، مثلا یک الکتروموتور رو به صورت دائم روشن بکنیم، و شاسی استارت دوم که در حقیقت یک شاسی دوبل هستش میاد مدار ما رو به صورت لحظه‌ای روشن میکنه. یعنی تا وقتی که شما دستتون رو روی اون شاسی استارت نگه میدارید، اون کنتاکتور و اون الکتروموتور روشن میشه و وقتی دستتون رو روی شاسی بر میدارید، اون الکتروموتور و اون کنتاکتور هم خاموش میشن. من این مدار رو توی سیمورلی طراحی کردم تا ببینم آیا قابل اجرا هست یا نه. یه توضیح در موردش بدم. این میشه شاسی استاپ، این میشه جریان تکفاز برای مدار فرمانمون، این هم میشه یک تیغه باز از کنتاکتورمون، این هم میشه شاسی استارت و این هم شاسی دوبل هستش. قبلا در مورد شاسی دوبل با شما صحبت کردم، خیلی سریع در موردش یه مقدار دیگه به شما اطلاعات بدم. شاسی دوبل تشکیل شده از یک تیغه باز و یک تیغه بسته. اینجا رو ببینید، این میشه تیغه بسته و این هم میشه تیغه بازش که از طریق یک اهرم به هم دیگه اتصال دارن. شما وقتی این شاسی دوبل رو فشار میارید، تحریک میکنید، هر دو تا تیغه به حرکت میافتن، اما زمان عملکرد این دو تا تیغه متفاوته. شما در لحظه اول وقتی روی این شاسی دوبل فشار میارید، اول تیغه بسته باز میشه، بعد تیغه باز بسته میشه و وقتی میخواید دستتون رو روی شاسی بردارید، این فرایند به صورت معکوس انجام میشه. حالا بیاید این مدار رو تو محیط سیمورلی برای شما شبیه سازی بکنم. اون بالا سمت چپ دکمه پلی رو میزنم، این مدار الان آماده شبیه سازیه. شاسی S1 رو تحریک میکنم، ببینید کنتاکتور KM1 تحریک شدش. حالا شاسی S3 رو میزنم که شاسی استاپ هست تا مدار خاموش بشه. حالا اگر من شاسی دوبل رو فشار بیارم، باید کنتاکتور KM1 فعال بشه و وقتی که دستم من روی شاسی بر میدارم باید خاموش بشه. این مدار یک مدار کاملا کلاسیک هستش و کاملا اثبات شده است در عمل. ببینیم میتونیم توی سیمورلی این کار رو انجام بدیم یا خیر. من الان این شاسی رو تحریک میکنم، ببینید دستم روی شاسی نگه داشتم، وقتی دستم روی شاسی بردارم باید خاموش بشه، اما ببینید این اتفاق نیفتاد. خاموشش میکنم با شاسی استاپ، دوباره این کار رو انجام میدم، دستم روی شاسی، وقتی ور میدارم باز خاموش نمیشه. دلیلش چیه؟ به خاطر اینکه سرعت عملکرد برنامه سیمورلی خیلی زیاده و هر دو تا تیغه باز بسته همزمان عمل میکنن و تو این شرایط شما عملا نمیتونید مدار لحظه‌ای دائم رو با برنامه سیمورلی اجرا بکنید. اما دوستان، یه مسئله اینجا وجود داره. بعضی اوقات در صنایع و در واقعیت هم این مشکل به وجود میاد. شاسی های دوبل سرعت عملکردشون خیلی نزدیک هم دیگه هستش و بعضی اوقات به خاطر خرابی که تو اون شاسی به وجود میاد شما شاهد این مشکل هستید در واقعیت. یعنی وقتی که اپراتور دستش روی شاسی دوبل نگه میداره تا مدار به صورت لحظه‌ای عمل بکنه و وقتی میخواد دستشو برداره، باز مدار به کار خودش ادامه میده و کنتاکتور از حالت مگنت خارج نمیشه و این شرایط میتونه برای اپراتور و یا دستگاه ایجاد خطر بکنه. فرض کنید یه جرثقیل سقفی همچین مداری داره، یعنی یک شاسی داره به صورت دائم حرکت میکنه جرثقیل سقفی
و با یک شاسی به صورت لحظه‌ای عمل میکنه. حالا اپراتور میخواد با این جرثقیل سقفی یک وسیله حساس رو جابجا بکنه، میاد و از شاسی دوبل استفاده میکنه. در لحظه وقتی که دستش رو روی شاسی دوبل قرار میده، اون جسم شروع میکنه به حرکت کردن و انتظار داره وقتی دستش رو روی شاسی ور میداره بلافاصله جرثقیل از کار بیفته، اما این اتفاق نمیفته و ممکنه برای اون وسیله‌ای که توسط جرثقیل در حال حمل هست اتفاقی بیفته. به همین خاطر بعضی کارشناسا میگن از این مدار استفاده نکنید و از مدار ایمنتر استفاده بکنید، اما هیچ کدوم راهکاری نمیدن و مداری ارائه نمیدن که بهتر از این مدار باشه و ما بتونیم جایگزین این مدار بکنیم که دیگه این مشکل براش به وجود نیاد. اما من اومدم این کار برای شما انجام دادم، یک مدار جایگزین برای این مدار لحظه‌ای و دائم طراحی کردم که دیگه دچار این مشکل نشه. تو این مدار من با استفاده از یک تایمر تأخیر در وصل این مشکل رو برطرف کردم. بیاید با همدیگه این مدار رو تحلیل بکنیم. این همون شاسی استاپ هست، هیچ کاری بهش نداریم. این میشه شاسی استارت، این میشه یک تیغه باز از کنتاکتورمون. این هم همون شاسی دوبلمونه، تفاوتی نداره. فقط اینجا اومدم یک تایمر قرار دادم و در این نقطه مدار اومدم یک تیغه باز از این تایمر رو نصب کردم و زمان تأخیر تایمر رو روی حدود 1 ثانیه قرار دادم. خب بیاید شبیه سازی بکنیم این مدارا تا ببینیم برای این مدار چه اتفاقی میافته. اون بالا سمت چپ دکمه پلی رو میزنم. دوستان یه توضیحی بدم، توی ویدیوهای قبلی من کامل در مورد روش کار با برنامه سیموریلی با شما صحبت کردم و به شما آموزش دادم. اگر نمیتونید با این برنامه درست کار بکنید حتما اون ویدیوها رو ببینید تا کامل به این برنامه مسلط بشید. خب بیاید اینجا اپراتور میخواد به صورت دائم این کنتاکتور رو فعال بکنه. ببینید اینجا شاسی استارت باید بزنه. الان بر اساس اون چیزی که وجود داره کنتاکتور ما فعال میشه به صورت دائم. خب حالا استاپ میزنه، میخواد به صورت لحظه‌ای این کنتاکتور رو فعال کنه. ببینید من روی شاسی دوبل رو تحریک میکنم و دستم رو همچنان روی شاسی نگه میدارم. ببینید وقتی دستم رو بر میدارم شاسی هم قطع میشه. اینجا تایمری که وجود داره به ما کمک کرد تا این مشکل دیگه به وجود نیاد. ببینید دیگه این مشکل به وجود نمیادش و این مدار تبدیل شد به یک مدار لحظه‌ای و دائم کاملا ایمن. اما دوستان اینجا یک مطلب کوچیکی باقی میمونه. زمانی که اپراتور میخواد شاسی استارت رو بزنه باید حدود 1 ثانیه دستش روی شاسی استارت نگه داره تا زمان سنج تایمر رد بشه. ببینید من الان به صورت لحظه‌ای اگر تایمر رو به صورت معمولی اون شاسی استارت رو بخوام تحریک بکنم، ببینید این مدار راه نمیافته. چرا؟ چون اون زمان 1 ثانیه که برای تایمر قرار دادم طی نمیشه. باید اپراتور حدود 1 ثانیه دستش روی شاسی نگه داره تا مدار فعال بشه. اما برای شاسی دوبل که شاسی لحظه‌ای هستش هیچ مشکلی وجود نداره. من مدار قدرت این مدارم کشیدم تا شما بتونید عملکردشو ببینید. من فیوزشو وصل بکنم. اینجا یک کنتاکتور داریم و یک الکتروموتور. من این مدار به صورت دائم فعال کنم. این الان به صورت دائم روشن شد. حالا استاپ میکنم و حالا میخواستم به صورت لحظه‌ای مدار رو تحریک کنم. ببینید به صورت لحظه‌ای مدار تحریک میشه. ببینید دوستان من اینجا با اضافه کردن یک قطعه کوچیک به این مدار کاملا ایمن کردم و کلا ماهیتش رو عوض کردم. شما هم میتونید از این مدار ایده بگیرید تا توی طراحیاتون ازش استفاده بکنید.
حتما ویدیوهای قبلی من رو ببینید. شما قطعا با دیدن ویدیوهای آموزشی من تبدیل میشید به یک طراح مدارات برق صنعتی. اگر تا به حال عضو کانال من نشدید حتما دکمه سابسکرایب یا مشترک شدن رو بزنید و اون دکمه زنگوله رو هم فعال بکنید و منتظر ویدیوهای جدید من باشید.